من حالا کار خودم رو در 3 بخش کلی اگر بخوام تقسیم کنم، خب بخشش یه مقدار مثلا شور جوانی و کار و اینا، بخشش حالت پژوهشی و شناختن فرهنگ خودی، بخشش خود شناخت فرم فضا که تو کره ها، بخش آخرش بیشتر دیگه رو مفهوم. یعنی اگر تو اونها اولویت ها با فرم بود، فضا بود یا خود ساختار و مجسمه بود، ولی در این کار آخرم بالاخره اولویت اول با مفهومه. یعنی مفهوم منو سوق میده که متریال کارم چی باشه. دیگه اصلا برام مهم نیست که حتما باید برنز باشه، برنج باشه، آهن باشه، میتونه نور باشه، میتونه صدا باشه، میتونه هر چیز دیگه ای باشه. بیشتر اون تعیین کننده است. من چون مجسمه قبلیم اکثرا با آهن بوده، بعد خب الان با برنز و برنج و اینا راحت‌تر کار میکنم. خیلی راحتم باهاش، هر چیزی رو میتونستم سریع قالب بگیرم. بعضی کارهای من اصلا یه چیزای آماده است که پیدا میکنم، بیشتر یافتن، بعد در کنار هم چیدن، بعد اینا رو تبدیل میکنم، قالب میگیرم، بعد سریع ریختگری میشه، میتونم جوش بدم، ببرم. یه ریاضتی تو ساختش هست، برام جذابه، یعنی بخشی از کارم. سنگ خب خیلی سخته، من زورم بهش نمیرسه. چوبم خیلی نرمه، من زورم زیاده. میشه با متریال دیگه ای چیز کرد، این حرفا رو زد. منتها 2 مسئله، یکی این که ذاتاً من یه ذره ریاضت دوست دارم، یعنی که با سختی فلز این چالشش برام خوبه، آرومم میکنه، داغیش، سوزوندنش، ایناش برام جالبه. بعد خیلی راحتم ببرم، اضافه کنم، کم کنم. بحث ساختاریش برای من خیلی خوبه. خب قاعدتا یه مقدار شیک بودن و لوکس بودن و اینا هم برای مشتری مهمه. خب چه اشکالی داره؟ آدم تکرار نیستم. من اگه بودم که الان اینقدر طراحی داشتم، اون دوره جواهر و مواهر اصلا آلودش میشدم که الان وقت سال خوندن داشتم، میلیاردرم بودم، اصلا دنبالش نیستم. یه بینابینیه. ببین الانم میگم این کارا من راضیم، یعنی نظر درونی منو ارضا میکنه. حرفایی که میخوام بزنم با این متریال، با این جنسیت میزنم، خب مشتری هم این کارو میخره. حالا 2-3 تا ادیشن هم داره که اگر یکی ارزون دادیم لااقل هزینه بعدی کارمون در بیاد. این که بخوام حالا چون اینو میخرم تکرار کنم، نه. سفارشی هم کار نمیتونم، اصلا بلد نیستم. یه سری حرفه‌ای ان که هر کاری رو میتونن. نه، من یه چیزی، یه آدم بین بداهه و مهندسی و میگم یا بینابینی همش. بعضی وقتا من اگر فیگور مثلا حیواناتی هم آوردم، برای من یک چیز استعاره ای از باز انسانه، بخشی از انسانه یا بخشی از شخصیت انسان. اگه شیره، اگر گاوه، یه جای گوسفنده، اینا ما همه اینا رو داریم تو شخصیت همون. یعنی مشخصا یه سری رفتارها هستن که بیس اون موجودن. این هست، ولی در کل خود بیشتر
برای من به خصوص تو فیگور انسان و مشخصا حالت هرکول و پهلوانی و این یک مقدار من دنبال این بودم که یه به اصطلاح یک پاپارتی که از فرهنگ ایرانی اومده باشه دنبال این بودم و این هرکولای من یه جورایی هم ریشه در تاریخ دارن، تو اساطیر دارن، هم یه جورایی ریشه پهلوانی دارن که ما فرهنگ پهلوانی تو ایران داریم که خیلی نمونه های بارزیه. پهلوانی توش سخاوت هست، گذشت هست، بخشش هست، خیلی چیزا، روح مبارزه توش هست، خیلی خیلی چیزای خوب توش هست. به عنوان اونو دیدم که به ما یه جورایی اگر تخریب فرهنگی حالا تو آثار باستانی برام اتفاق بیفته، من بیشتر اونجا نگاهم به تخریب فرهنگ جامعه است، فرهنگ انسانی، فرهنگ رفتاری جامعه است که داره تخریب میشه. من فکر کردم مثلا تنها چیزی که پیدا کنم به اون عنصر فیزیکی اون مفهوم برسم اینه. میدونی این چه پهلوان کشی و بعد رو داستان شاهنامه است و همه شاهنامه فتوتنامه داریم ما فلان، همه این چیزایی که تو فرهنگ گذشته ما هست همش بوده و خوب بوده. خیلی وقتا ما توی مملکت مثل اروپا، آمریکا، مثل سوئیس این برابر سیستم قانون و این قصه ها که نداشتیم، یک رفتار انسانی داشتیم. شما تو اروپا یا هر جای دنیا داره سیستم هست، یکی بیفته سری زنگ میزنی آژانس هلیکوپتر اینو اون میان میبرن میرسونن درستش میکنن، قانون هست، بیمه هست، فلان هست. ما که این چیزا هیچ وقت مرتبش نداشتیم. اون فرهنگه که ما بی تفاوت میشیم، عبور میکنیم و اون نگاه انسانیمون یادمون میره. آره این از من تخریب این که حالا تخریب مثلا نمیدونم هخامنشی اون یکی رفت زیر سد و اون یکی اینه که بخوام نخوام بالاخره میره. این تو اروپاش هم میره. تو جنگ جهانی دوم چقدر کلیساها و بمباران ابر رفت. ولی یه چیزایی هست که فرهنگ خود ماست و به نظر من مثلا ما بزرگترین فیلمساز ایرانی که به دنیای سینمای دیگه رو پیشنهاد داده و دنیا پذیرفته ریشش تو همین فرهنگه که آقا مشق شبه و فلان و این قصه ها. میدونی من از اینجاها یاد گرفتم. باور من اینه که اگه قرار بشه که آدم یه حرفی بزنه، خب دلیل نداره هی بپیچونی و لاپوشونی کنی و بذاره تو پاکت و هزار جور قصه. میدونی من نگاهم اینجوریه. یعنی اگه قرار باشه من تو انتزاع و مینیمال و نمیدونم عرفان و فضا و اینا، خب کرهامو میساختم. آدمش هم بود، درکم میکرد، خیلی خاص بود. وقتی من قراره برای همه حرف بزنم، یه جورایی کیچ میدونم، کیچ مفهومی که میخواد بره خونه مردم، همه چیزش هست، پوزش هست، آرتش هست، مفهومش هست. من وظیفه رو انجام بدم. میدونی یعنی هر کسی به نظر من هر تو این کائنات یک وظیفه‌ای داره، یک مأموریتی داره، یک چیزی بهش محول شده، باید اون کارش انجام بده و اونو به درستی انجام بده. حالا مهم نیست که حالا یکی به توان رامبراند، خب رامبرانده، یکی به توان رودنه، یکی میکلانژه، دلیل نداره که یکی مثلا پریمیتیو آفریقاییه. کار خودش رو کرده هر کسی به اندازه توانش و معمولا هم تو جایگاهش هست. من هیچ وقت اصرار نمی کنم به چیزایی که بلد نیستم حتما باید انجام بدم و بعد انجام بدم. من همیشه کارهایی که بلدم رو انجام میدم ولی درست انجام میدم. یعنی همیشه دوستم تو یه موضوع آقا این تو میخوای تبدیل کنه به یه پروژه، گفتم من اینجوریم. یعنی قرار بشه انجام بدم و بیس درست انجام میدم. این مسیر رو یه اشتباه میان. تو هنر آقا دنبال پولی، خب راهی بهتری هست برای پول در آوردن. اگه برای شهرت آنچنانی دارین که اصلا میدونی که هنر تجسمی اصلا چیز سوپر استار نداره.
وقتی تو کار تجسم میکنی یه جورایی این خیلی در این حال که یک عمومیتی داره ولی خیلی شخصیه. یه طی طریقی یه نفر میره به یه دنیای خودش میرسه، رتکو نمیدونم از چندین میلیون میگذره که کار خودشو بکنه، بعد میره بهترین کلیسای خلوت دنجی که واقعا میشه خدا رو دید اونجا میسازه با آثارش. خب اون آدم مسیر درست طی میکنه، یعنی چون نیومده به این چون من رتکو هم شما اینقدر پول بدی من، یعنی این اونایی که موندگارن تو تاریخ هنر بالاخره این تیپی بودن، یعنی دنبال دنیای خودشون بودن. حالا برد اجتماعی هم داشته، تاثیرگذار هم بوده، خب اینا سر جاش هست، ولی اصل قضیه چه نیست که تو مجسمه بدن 10 میلیون دلار بفروشن. خب به چه درد من بخوره؟ اینقدر کارهای دیگه هست، اینقدر اتفاقات دیگه هست، اگر کسی دنبالش باشه، اگر نبوغی داره، اگر پشتکاری داره، میره.